برای بالکن، تراس، فضای بازتون دنبال یک گیاه رونده، مقاوم، گلدار و زیبا میگردین که براتون یه دیوار سبز درست کنه. من قطعاً بهتون یاس امین‌الدوله رو پیشنهاد میکنم که توی این ویدیو 0 تا 100 شرایط نگهداریش رو براتون توضیح میدم که با شرایطی که دارین مطابقت بدین، ببینین به درد اون محیط میخوره یا نه و حتی قلق گلدهیش هم بهتون میگم. یاس امین‌الدوله یا پیچ امین‌الدوله جزو گیاهای گلدار و مقاومیه که میتونین ازش بیرون از خونه نگهداری کنین و براتون یه دیوار سبز درست میکنه که میتونه هر خونه‌ای رو خوشبو و زیبا کنه. از قبلم، از قدیم در واقع، توی خونه ها مثلا توی حیاط ها ما این گیاه ها میدیدیم که این شکلی توی باغچه کاشته میشه و چون خیلی تند رشته کل باغچه رو میگیره و یه دیوار سبز درست میکنه و پرگل. واقعا ظاهر جذابی داره. البته این گیاه یه گلای خیلی خوشبویی داره که توی بهار و تابستون بوی این گل آدمو مست میکنه. این گیاه اول که گل میده گلش سفید رنگه، بعد به مرور گلش زرد رنگ میشه. توی انتهای گلش هم یه وقتی جداش میکنین یه مزه شیرینی داره و خب اون شیرش انگار خیلی خوشمزه است. من خودم تا حالا امتحان نکردم. یه چیزی که هست اینه که این گیاه اصلا تیغم نداره و خیلی لطیفه. به راحتی میتونیم به برگ و ساقش دست بزنیم و خیلی راحت روی دیوار، داربست، آلاچیق رشد میکنه و خب چون خیلی تند رشته یهو میبینین طی یه مدت کوتاه کلی از دیوار رو گرفته. اگر تو خونتون باغچه دارین میتونین یه قسمت از باغچه رو به این گیاه اختصاص بدین که خیلی هم زود رشد میکنه. معرفی و نام میشم توی دیسکریپشن براتون مینویسم و فقط بدونین کلا گیاه یاس انواع مختلفی داره. من قبلا در مورد یاس رازقی هم براتون پست گذاشته بودم که یه گیاه بدحال به دست من رسیده بود، پر از آفت، خاکش هم خیلی بد بود، هیچ جونی نداشت. با همدیگه احیاش کردیم و الان اون گیاه پر از گل‌های خیلی خوشبویی هم میده و فکر کنم اینجا یا اینجا نمیدونم دقیقاً براتون لینکش میاد، میتونین ببینین اون پستو که اگر گل یاس رازقی دارین به راحتی بتونین از این گیاه نگهداری کنین. حالا ممکنه با خودتون بگین چرا اسمش یاس امین‌الدوله یا پیچ امین‌الدوله است؟ توی لحظه اول که این اسم به گوشتون میخوره ببین یه اسم قدیمی داره و دقیقاً هم درسته، چون اولین بار امین خان امین‌الدوله صدراعظم مظفرالدین شاه این گیاهو آورد داخل ایران و توی خونش کاشت، توی عمارتش کاشت و به خاطر همین اسمش شد پیچ امین‌الدوله یا یاس امین‌الدوله. دیگه این گیاه منتسب به امین خان امین‌الدوله شد. حالا من این همه در مورد این گیاه، زیباییش، خوشبوییش براتون توضیح دادم، ولی بریم سر شرایط نگهداریش که 0 تا 100 رو براتون توضیح بدم و ببینین به محیطی که میخواین ازش نگهداری کنین میخوره یا نه. مثل همیشه از نور گیاه براتون شروع میکنم. یاس امین‌الدوله بهتون گفتم گل میده و مثل تمام گیاهای گلدار احتیاج به یه نور عالی و با کیفیت داره. این گیاه یه جاییه که همیشه نور مستقیم بهش میخوره. اگر عادت نداشته باشه یهویی بذارین تو همچین شرایطی گیاه آسیب میبینه. میتونین گیاهتون رو بذارید یه جایی که یه کوچولو سایه بقیه گیاه ها روش بیفته. این بهترین شرایطیه که میتونین یاس امین‌الدوله رو نگهداری کنین. برسیم به آبیاری این گیاه. آبیاری این گیاه فوق العاده آسونه. هر موقع که دیدین خاکش خوش شد، سطح خاکش خوش شد، میتونین دوباره بهش آب بدین. مثلا این گیاهی که من الان اینجا دارم، بیاین خاکش رو ببینین. خاکش یه کمی مرطوبه، پس الان احتیاج به آبیاری نداره. هر موقع که دیدین کامل خاکش خوش شد، اون موقع براش آبیاری انجام بدین. اگر آبیاری این گیاه زیاد باشه برگاش زرد میشه، گلهیش کمتر میشه و البته عطر گلاش هم کمتر میشه. یه نکته هست اینه که این گیاه بیرونیه، پس حواستون خیلی باید به آبیاریش باشه، به زمان آبیاریش. زمان آبیاری این گیاه یا صبح یا عصر. به هیچ عنوان سر ظهر به این گیاه آب ندین، چون نور مستقیم داره به گیاه میتابه، خاکش هم گرمه. اگر شما توی اون شرایط بیاین برای گیاه آبیاری هم انجام بدین، هیچی دیگه ریشه گیاهتون میپزه. حواستون خیلی به این مورد باشه. سومین مورد خاکه. از یه خاکی برای این گیاه استفاده کنین که هم غنی باشه
هم زهکشی خوبی داشته باشه. میتونین از ترکیب یک کمی خاک باغچه، خاک برگ و ورمی کمپوست اضافه کنید. همچین ترکیب خاکی میتونه براش خوب باشه. اگرم گیاهو دارین داخل باغچه نگهداری میکنین که هیچی دیگه، فقط سالی یه بار یک کمی زمین رو شخم بزنین، یک کمی ورمی کمپوست به خاک گیاه اضافه کنین که خاکش تقویت بشه. اگر هم دارین گیاهو داخل گلدون نگهداری میکنین، اگر خاک بدی براش استفاده کنین، خاک بی‌کیفیت باشه، خاکی باشه که فقیر شده باشه، این گیاه کودایی که بهش میدین رو نمیتونه جذب کنه و در نهایت گلدهی این گیاه متوقف میشه. این گیاهی که من دارم هم خاکش خیلی بده. بیاین فقط خاکش رو ببینین، خاکش خیلی هم فقیر شده و به احتمال زیاد گلدونش هم پر شده که هم باید گلدونش یک سایز بزرگتر بشه، هم یه خاک غنی و با کیفیت باید براش استفاده کرد که گیاه کودایی که بهش میدیم بتونه جذب کنه و بره به سمت گلدهی. برسیم به دما و رطوبت. یادتونه اول ویدیو گفتم یه گیاه مقاوم، این گیاه خیلی مقاوم به دما و رطوبت، یعنی تو تهران هم خیلی راحت میتونین از این گیاه نگهداری کنین. ما قبلا این گیاه رو تو حیاط داشتیم و خیلی هم پر و خوشگل بود. تو زمستون دووم می آورد. یه گیاه چند ساله است و دمای حتی زیر صفر هم میشد، برف می اومد، مشکلی براش پیش نمی اومد. رطوبت چندانی هم نمیخواد، یعنی این شکلی نیست که بگم اگر این گیاه دارین توی گلدون نگهداری میکنین جزیره درست کنین. نه، خیلی راحت رشد میکنه و فقط اگر این گیاه داخل گلدونه دما مثلا زیر صفر 1 درجه 2 درجه شد، میتونین گیاهو کاور کنین. اگر هم توی باغچه است که هیچی، خودم امتحان کردم و قبلا دیدم هیچ مشکلی براش پیش نمیاد. مورد بعدی برای این گیاه کوددهیه. بهتون گفتم خاکش که اول باید غنی باشه. وقتی خاک گیاه اصلاح شد، گلدونش خوب بود، میرسیم سر کوددهی. اول هر فصل، یعنی هر 3 ماه یک بار برای گیاه هیموکسید استفاده کنین. بعد از اون 2 هفته بعد کود فسفر استفاده کنین. بعدش 2 دوره کود پتاسیم استفاده کنین. این گیاه برگاش سبز رنگه، پس کود آهن هم احتیاج داره. بعد از کود پتاس کود آهن برای گیاه استفاده کنین. جلبک دریایی آمینو اسید هم به شرط اینکه مثلا صبح یا عصر باشه میتونین روی برگای این گیاه اسپری کنین. خیلی کمک به رشدش میکنه و میتونین جلبک دریایی به صورت آبیاری هم به این گیاه بدین. اینجوری هم برگای گیاه رشد میکنه، هم خود گیاه به گلدهی میرسه. کود سه-بیست هم اصلا احتیاج نداره. قبلا در مورد ممنوعیت کود سه-بیست براتون یه پست خیلی کامل گذاشتم. برسیم به آفت و بیماری. بهتون گفتم این گیاه مقاومه، زیاد درگیر آفت نمیشه، ولی خب هر مثلا 2 هفته 3 هفته یک بار روی برگا، زیر برگا رو چک کنین که اگر شته یا شپشکی به این گیاه بود و گیاه درگیرش بود بتونین خیلی زود کنترلش کنین. و نوبت میرسه به تکثیرش. اگر میخواین یه پست در مورد تکثیرش بذارم بهم بگین و همینجوری کلی بخوام براتون توضیح بدم. میتونین از طریق قلمه زدن، میتونین از طریق خوابانیدن که یه قسمت از ساغر روی خاک میخوابونین با یه حالا سنجاقی چیزی، ساغر رو فیکس میکنین، این شکلی ریشه میده. بعد میتونین ساغر رو جدا کنین. از طریق بذر هم میتونین گیاه تکثیر کنین. این شکلی تکثیر میشه و اگر میخواین یه پست عملی در مورد تکثیرش بذارم توی کامنت ها برام بگین. و این بود از شرایط نگهداری یاس امین‌الدوله. و از اون طرف هم وقتی این گیاه گل میده ممکنه مثلا 1 هفته 2 هفته استراحت کنه، دوره گلهیش تموم شه، باز دوباره بهتون گل بده. دقیقاً مثل یاس رازقی. چیزی که من توی یاس رازقی میبینم همینه. و مورد آخر برای گلهیش کوددهی همون شکلی گفتم برای گیاهتون کوددهی انجام بدین. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه، ازش استفاده کنین و بهم بگین که تا حالا از این گیاه توی حیاط نگهداری کردین، نتیجهش چی بوده. و ممنونم که تا اینجا ویدیو همراه هم بودین. من همیشه داخل کانالم از شرایط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیو که بعدی، فعلا خدافظ.